اومدیم امشب سووی هتل برای اولین بار. یکی قدیمی ترین هتل ها. همین جلو، همینجا وایسا. الان اینجا وایسیدیم که برق حالا بیاد. الان به این خوبی وایسادی، راحت اومدی تو دیگه، قرم نزن. همینجا پارکه. برق بیایم جلوتر. بیا. نه بیاد. نه. از من بگی. بگو من بگیرم. رو باش دیگه، ما که نمی‌خوایم درد بخوره. Hi mommy. چی حسی داری تو سووی هتل هستی؟ اون داریم خوب چیزی. حالا تازه اولشه، نرفتین تو. اون داریم وایسا خوبیه ها. خوشگل درست کردن. باقا. حالا منتظریم که بریم تو اسم اتاق گالری برای توایلایت تی. خب مامان اینجا از اون هتل هم قشنگ‌تره. از اون کدوم هتله؟ لنگم. اینجا هم که شما رفتی؟ اونم قشنگه ولی چیزتره، بزرگتره. مامان دیگه کلاسش رفته بالا. دفعه دیگه هم نیم همینجا. دیگه پاتوقمون پیدا کردیم. از دست مامان مساق کرد. خوشگل اینجا، بعدم تمیز باحال، خوشمزه. تازه نوشیدنیه. رستوران کجا؟ را خودش میگه. من فکر داره حتما میگه. ها؟ همش خیلی خوشمزه. سچم بگم بیاد ماشین بنتلیمو بیاره دم در. داستانو بگو، جریان چه شده؟ همچین اومد ازم ماشین رو بگیره تو سویچ ماشین رو دوستشم کیفم دنبالش. اومدیم هتل برای لانچ نهار بخوریم. بعد یارو گفتش که ماشینتون رو میگیرم، سویچتون رو بدید پیاده شین دم هتل. همچین باجی حالا ماشین کسی بیرون و تو. بعد الان به رکسی میگم بگم کدوم ماشینمون رو بیاره برام، ساعت چند بیاد برام بیاره، بنتلیه رو یا مازاراتی رو. اومدیم هتل رافلز. اومدیم کافه سیل. اینجا خیلی پاپولار شده. فعلا که خلوته اینجا، ولی خوبه. لندن که همینجا شلوغه، اینجا خلوته. بعد حالا بیرونش نشون میدم. نگرفتم. نیمرو چی؟ با توست. اومدیم تو هتل. اومدیم با مازاراتی که اومدیم تو. با مازاراتی اومدیم تو. یک نیمرو با توست. الکی نیست که مردم پول دار میشن. میخوام الان فرقیمون رو سرچم بگیم بیاره.
جینجبرد منم پشت مادر بزرگ. برو وایسه جلو ازت عکس بگیرم. بالاخره یه لبخندی. فیلمه. خب امروز برای آخرین چیز کریسمسی اومدیم کووینت گاردن. میخوایم بریم بالای نگاه کنیم و قبلش میخوایم بریم رستوران. بریم ببینیم چه خبره. چی شد؟ چقدر هم شلوغه. واو. اومدیم استیک هاوس. گفتن که باید یه ساعت خورد 45 دقیقه وایسیم که بیاد. خیلی قشنگه. نشون بده. چند تا دونشه که قشنگ سفید میشه. قشنگ میتونی درش برسی دندون در بیاری اصلا سفید میشه. دندونه تو رو هم نشون داد. دیگه میخوام دندون ساز بشم. استیکمون که 45 دقیقه طول کشید که بیاد. خوبه؟ برگر میخوریم با چاپ. برگر اینجوری میخوریم. آیش خوبه؟ How's the steak? Good? Grinch. Grinch Christmas. ما چای بخوریم؟ اینجا چای بخوریم. الان کلی چیز میشه. 15 دقیقه میخوایم بریم. خب دیگه برمیگرده. پسندی؟ غذاش خوشمزه بود. نتونستم ایراد بگیرم. خوب بود. اولین باری که یه جایی میری ایراد نمیگیره. همین. خیلی مزه بود. برگرش خوشمزه بود. چیپسش هم خوشمزه بود. ولی اون سویت پوتیتوش یه ذره تو ذوقم زد. به خاطر که من فکر کردم فرایزه سویت پوتیتو، ولی یه تیکه انقدی که یه جعبه شما میخریم 3-4 پوند، انقدر نصفش 9 پوند. ولی خود دیگه رستورانه دیگه. whatever. اومدیم لندن پلیسیا. خیلی تئاترش قشنگه. خانواده همه با هم. خلاصه اینم از امشبمون. هر دفعه میریم بیرون یادم میره آخرشو ضبط کنم که تعریف کنم چی شد. خوب بود، بد بود دیگه. حالا اومدیم خونه. بعد رفتیم آخرش رفتیم بالا نات کرکر رو دیدیم. تئاتر شو کریسمسی هست. بعد خیلی بامزه بود. اولین باره که ما رفتیم بالا. خیلی قشنگ بود. خیلی مثلا صحنه‌ای فرق میکرد. هر صحنه‌ای خیلی فرق داشت. اینی که مثلا توی یه رویایی رفته بود. بعد خیلی جالب بود. خیلی خیلی خوشگل بود. highly recommend. نمیدونم اینو به فارسی چی میگن. بعد مامانم اینجا نیست که ترجمه بکنه. بعد آره خیلی خوشگل بود.
خیلی دوست دارم، خیلی دلم میخواد بازم بالا ببینم و رقصش انجام بدم. حتما ببینیم تا سال نو. ولی I recommend going to see it, especially with the family. به فارسی هم میگم یادم نیست recommend چی میشه. خیلی recommend میکنم که بریم ببینیم با فامیل. یه چیز خیلی برنامه باحالیه که این فصل کریسمس هم بریم و خیلی جلوتر بوکم کردیم برای اینکه چند ونیو میتونی ببینی. ما ونیو لندن کولوسیوم رفتیم، خیلی قشنگه توش. ما میخواستیم بریم رویال، اسمش چیه؟ رویال اپرا هاوس. اونجا خیلی بسیار خوشگله. بعد مثلا اونجا برای بالای اپرا میرن، ولی از جلو من تازه تو نوامبر داشتم دنبال بلیت بودم، همش فلی بوک بود. اینجا تازه ما که مثلا فکر کنم آخر اکتبر بود نوامبر که شروع کردیم نگاه کردن. بعد فقط برای آخر دسامبر بود برای دیدن تئاتر. امروز هم که سیوم دسامبر، فردا روز سال نو، چجوری میگم به فارسی؟ روز قبل از سال نو. یه اکتیویتی جالب بود برای خانواده. هممون رفتیم. بعد کادوی مادر بزرگم بود همینطور. بعد خوب بود، یه چیزی جدید و تازه و این چیزا دیگه. اینم آخر برنامه کریسمسمون بود که دیگه تموم شد. همه رو ویدیو ضبط نکردم توی مدت، اونجا که یادم میافتاد که پر کنم فیلم بگیرم. برای اینکه این موقعی اون حالت بیرون هستی یاد میره اصلا تو especially مثلا خودت هم یه کاری دیگه انجام میدیم. سعیمو میکنم که تا میتونم با فامیل هستم ویدیو پر کنم. ولی خیلی کریسمس بسیار قشنگی بود. بعد خیلی grateful هستم به فامیلیم که با هم کریسمس خیلی خوبی و باحال داشتیم. برای اینکه واقعا احساس میکنم مثلا اونجای دیدن لندن، مثلا همه دنیا میان اینجا برای این فصل کریسمس، برای اینکه واقعا لندن برای کریسمس بهترین جاست. من فکر میکنم، ولی ندیدم، ولی فکرم یوروپ مثلا جای خوبیشه که بری برای کریسمس. مثلا خیلی افرت میذارن، خیلی کارهای زیاد انجام میدم برای این فصل. ولی لندن واقعا از اون چراغاش، برنامه‌هاش، مثلا رستوراناش خیلی قشنگ و بامزه درست میکنن. امسال ما خیلی لذتشو بردیم. مثلا تا حالا مثلا نرفته بودیم، یه بهانه شد که انجام بدیم. بعد همینطور این کار منم هستش. خوب بود. خیلی همیشه قسمتی شد که امسال انجام میشه. فکر کن این همه سال که لندن زندگی کردیم، من به دنیا اومدم، تازه امسال خیلی ها بیشترشو کردیم. خدا شکر یادگاری خیلی قشنگی بر ما میمونه. بعد همیشه یادمون هست به این روزها. حالا تا سال نو، حالا میبینیم چی میشه. تا بعداً، فعلا خداحافظ.